خب ما و دوستای گل سلام. امروز یک دفعه دیگه کسته در فیوریت پارک برای واکدو آمدم به نام کولز پارک. لیک کسته او طرف است، طرف تام باید کسته برو، لیکن ما میخوایم کسته امروز واک کنم دیگه. هم خاطر کسته ما این طرف مورم من این طرف تا کسته طرف واک. بس مقصد از این ویدیو نیه که مثلا ماش مور لیک نشو بدم ترکی دیگه ویدیوهای هم کسته مگم دیگه. مقصدی از این ویدیو کسته یک ریفلکشنه که ما میخوایم قد دوستا کسته شیر کنم. پیش از اینکه ما دوباره ریفلکشن بگم یک دونه کوتیشن انگلیسی کسته در ذهن ما امر گفتم قد شما شیر کنم. ما نرملی زیاد شوقی از اینیم که مطلب گو کوتیشن کسته زیاد شیر کنم، لیکن کم تعلق شد از این ویدیو است دیگه. همزو خاطر کسته ما گفتم قد شما کسته شیر. شما شاید شنیده باشین کوتیشن انگلیسا یک قول دارم که the best sermon is lived. سرمن خود شما خبر نه که او موعظه که ما میگی یا او نصیحت که یک ملا میخوانه، یک خطبه حساب بگی که مطلب گو ریلیجیس اسکالر میخوانه. در کیس انگلیسا خو معلوم داره که سرمن کسته گو دنه پادری که مطلب مو اردو میگی میخوانه دیگه. در کیسی مسلمانان کسته ملا میخوانه مگه خوب در بهترین سرمن وی است که تور زندگی کنی. مطلب در جایزی که اور تو موعظه کده بگی مطلب تو را نشو بدی. خواه نیش ما نشو بدیم سڑکی طرف موره طرف واک یک دنه طرف موره چیزه است. اینجا یک دنه شیلتر است که مردم برای چیزه ما مورم طرف از شیلتر کسته در جایزی دیگه. خب دیگه خوی سرمان مطلب کوتیشن چی تعلق داره در امروزنه واک از ما کسته که امروزنه ریفلکشن که ما میگه. اینجا دو چیز دیگه انتر که ما در وقت شما ذکر نم، یک ریفلکشن یک واک. ما مطلب کوشش کنم که مطلب می دو چیز را کسته زیاد پروموت کنم دیگه. می که مطلب ما ریفلکشن است خود گو سوچ که دارم که دوارهش سوچ منم تفکر منم امور کسته ما در صورت ویدیو قد شما شیر منم دیگه. یک مقصدی ویدیو جور کردن میه که ریفلکشن ره یا که مطلب دوباره زندگی خو یا دوباره دنیای گرد برد خو یا دوباره کٹا سوالا کسته بشنی تفکر کنی، سوچ کنی، ریفلکت کنی ولیش کسته دیگه. همزو خاطر ما ریفلکشن قد شما شیر منم که انکریج کنم شما کسته. یک مقصدی همزی ویدیو جور کردو کسته خود همزی ریفلکشن. بازمی که مطلب ما برای ریفلکشن کسته بعد اوقات ما در پره پارک کسته دیگه. این که مطلب نیچر از خاطر دیگه که پارک کسته هم شما را فیزیکل هیلت و هم منتل هیلت کسته برای آرزش کسته بسیار موثره دیگه. همزو خاطر ما گفتم ویدیو که جورم کوشش نم بایم واک کنم در پارک، بایم واک کنم تاکه مطلب مورا پروموت کنم، هم شما را انکریج کنم، خود کسته انکریج کنم دیگه. اینی دیگه مقصدی از این ریفلکشن است. خب این لیک را کسته ما طرف کنم رو خور کسته شما لیک میگن امروز کم یک روز است دیگه. بعضم مطلب از دیروز کده دیروز بهتر روز بود، امروز کم بهترتر، صبح بهترتر میشه، لیکن بعضم از خانه که میادم کم کم ریزه کسته یک بارش میکرد دیگه. ما او طرف نمورم الان که لیک او طرف است. ما از اینجا لیک رو وش منم شما هم که لیک رو میتونین بگیرین. مطلب بسیار خاموش دیگه است که شما میگن هیچ کس نیست. دیروز تانکسگیوینگ بود، الان که دیروز چی بود امروز هم چی است که برای ما امروز بلک فرایدی مردم برای شاپینگ مورا بس برای چکرم ما، لیکن شما میگن پورا پارک خالی، ما یک نفرم درونه میگن تو فل خاموشی. لیکن این لیک رکست ما بسیار زیاد خوش دارم از خاطر کوهاش کسته. خب ما ریفلکشن خورا مطلب کوتیشن ما قد شما شیر کردم اینال کسته موری طرفی اصلی ټاپک. خب امروز کسته ما دوباره چیز میخوایم ریفلکت کنم. خب ریفلکشن از ما امروز کسته دوباره در انگلیسی یک خوب ترم داره، مطلب کٹھگا دیگه. اگر ما شما رو بگم که
پرادایم شیفت میگه. اصل ما خاص نیر کم دیگر انگه ذکر شرکنم. به هر حال ما رکست شروع هی گفتم باز پرادایم شیفت منی زندگی انسان ها کسته از تمام کلانترین چینج که میره، چای که منی زندگی یک فرد باشه، یک خاندان باشه، یک قوم باشه یا پوره انسانیت باشه، پرادایم شیفت کسته بریزو کسته بسیار بسیار امپورتنت بوده. ما بلکه ما مطلب برای شما کسته ایرو واز کنم که میره اکسپلین کنم کسته چطور دیگه. شاید شما بارها کسته شنیدین، مطلب شما بارها شاید خواندین یا گلوب جایا کسته شاید شنیدین و ما هم کسته بسیار زیاد در ذکر کردم که انسان ها کسته از دیگه پرایمیتس یعنی از چمپنزی، از بونوبو، از اینا کسته 6 میلیون سال تا 12 میلیون سال، لیکن غالبا 6 میلیون سال 6 میلیون سال کسته انسان ها کسته از اونا کسته جدا شد. بونوبوز و چمپنزیز هم مطلب ایوالو کردن، لیکن اونا کسته او قضی ایوالو نکرده، او قضی که مطلب انسان های جدید که مطلب شما میگن هوموسیپینز کسته، مطلب چند نسلی هوموسیپینز هم ماده گلوگ از نکست از بین رفته، لیکن نسلی از مو مطلب لازم مو هوموسیپینز مطلب دیگه نسلای هومو ولا کسته، مطلب دیگه نسل انسانی از بین رفته، نسل از مو کسته تر پابرجا کسته منده. خب دیگه این تعلق از این پرادایم شیفت چیز است دیگه. 6 میلیون سال پیش وقتی که انسان ها مطلب کسته از دیگه پرایمیتس که مطلب جدا میشه، برین انسان تقریبا اون قصد کٹا بوده، اون قصد که امروز موی برین تقریبا اون قصد سایز بوده دیگه. هاردویر شی بوده، هاردویر انسان ها کسته بونیش بوده، یعنی برین کٹا سایز برین بوده، لیکن تا چند میلیون سال بعد از اینکه مطلب انسان ها کسته جدا میشه از دیگه چیزا کسته پرایمیتس کسته، انسان ها گو انوینشن نداره، یعنی تا چند میلیون سال انسان تو توغنی نه لکاییه، نه خانه جور کدو، سیویلایزیشن، نه آتیش، خلاصه تمام ایزی چیزایی که مطلب شما کٹ کٹ انوینشن ها شندین دیگه ما مطلب چیز برای شما لیست کنم دیگه. برای چند میلیون سال انسان بالکل خاموش، بالکل گو انوینشن، بالکل گو چیز نیه. پس سوال ما چرا که برین خو بوده دیگه، دماغ در جایش بوده، بس چند میلیون سال بعد انسان ها کسته ستون تولز کسته جورنه، یعنی اوزار جورنه خسنگ، خاص طور پر برای نیزه برای شکار کست. بس تو غونی مطلب صرف من یک گروپ نیه، مطلب تو غونی در پوره سر دنیا هر چقدر که مطلب امی چیزر کسته شما پیدا میتن، در افریقا پیدا نین، در ایشیا کسته شما پیدا نین، در امریکا شما پیدا نین ستون تولز کست. بعد از اینکه مطلب ستون تولز میشه یک اودن پرنده اینجا جخشور در بال کسما هم پر میخواستم کسته دیگه. بعد از اینکه مطلب ستون تولز انسان ها کسته ایجاد نه، بعضم کسته چند میلیون سال وری کسته شما میگرین بالکل کسته خاموشیه، یا گوی تایپ انوینشن یا گوی تایپ چیزایت نیه. باز از بعد یک دفعه تونه که کیف پینتینگ کسته شروع میشه، باز تونه اکراسی دنیا کسته کیف پینتینگ کسته شما میتر میگرین اچانک کسته. باز از بعد ما نمیخوایم مطلب کافی دیتیل برم، لیکن مقصد اگه باز ماسته اموتر خاندور شما میگرین، اموتر شما آتیش رو میگرین، اموتر لکایی رو کسته مو میگرنی، باز اموتر کسته برونز رو مو میگرنی، از بعد آینگ رو مو میگرنی. خلاصه هر چقدر که یک دفعه یک جای گو چیز که ایجاد میشده، باز مو ایجادات کسته پهلاو میشده کافی ده تیزی کسته مو طرف کسته طرف لیک کسته مور دیگه. سوالی است که وقتی که مطلب برین وجود داشته، صلاحیتاشی کپاسیتیش بوده، پس چرا اینطور میشه که مثلا یک دفعه کسته گو چیز که ایجاد میشه بازو کسته فول تیزی پیلاو میشه، زواد فول کٹا گیپ ممنه، باز کسته باز گوت کٹا چیز پیلاو میشه. اینمیر کسته مردم اینمیر کسته مو امروز نه ټاپیک مو اینمی کسته پارادایم کسته شیفت مگی او لیک مو طرفی دیگه ساری لیک ما دی مو کسته او درو میندن لیک کسته ما میخوایم او طرفی لیک کسته برم دیگه اینجا کناره کسته ما واکنم کناره لیک کسته از اینجا لیک خوب ویو داره، ممکن ما میخوایم کسته واکن او طرف برم. خب ما کسته بندار خود جاری میلم دیگه اینمیر کسته مو
پرادایم شفت میگی که مطلب یک دفعه یگو آیدیا یک دفعه یگو چیز که ایجاد میشه که مطلب او نو وی تینکینگ برای مردم آمده یک نو طریقه مردم آره میده که مطلب اونا سوچ کنه بس اونمو کسته نو وی تینکینگ کسته یک کته سیریز ایجادات کسته شروع منه این میر کسته پرادایم شفت مگه یا ایر کسته در فارسی کسته مگه تغییر الگو کسته در منیزی کسته چنج میشه اینجا یک دانه خوب بنچ کناره لیک کسته تو مطلب لیک اینجا یک دانه بنچ ولیش کولز پارک لکایه نامسته دیگه این طرف کسته واقعا میکنی کناره چیزه کسته لیک چرتی این طرف رانیه باید این طرف کنارهش کسته موری وانس خاطر کولز پارک اینجا گیش پشت رو خب من مورم واقع خورد کسته میتر جاری میلم و قدشمو کسته بندارم مونه خب دیگه ما چرا امروز تاپیک پرادایم شفت رو تر گرفتم کسته داشی مضبوط کسته دیگه ما شروع گفتم که مطلب یک مقصد که ما ویدیو آمونم که مطلب ما شما رو بگم که ریفلکت کن ریفلکشن کسته پیلاو کنه دیگه ای است که مطلب اکسرسایز کسته دیگه کلان مقصدی که مطلب ما ویدیو جورنم و گپ میزنم چای که مطلب دواره مختلف تاپیکا مقصد از ما کسته ریفلکشن مقصد از ما است که پرادایم شفت وای منی تینکینگ ازره چرا که مطلب از پیشنه 130 سال از البته از پیش شده لیکن 130 سال رو مطلب مور ریکوردد هیستری داره مطلب تاریخ شی لکایش شده ظلمایش کست اکثر شی نوشتش در ریکارد شده کسی دیناید نمیتونه دیگه ازره کست شکار زواله شکار نسل کشیه و مسئله خور کست حل نتونسته دیگه چرا مطلب مسئله حل نتونسته یک ریزن چی ترسته که ازره منی پرادایم شفت نماده متر که منی انسانه زمان برین بوده مطلب هاردویر بوده لیکن سافتویرش نماده یا تو که سافتویر ما که توش طور قد سنگ اوزار جور نیم بس تو پیلام شو پوری دنیا که سمی ایده پیلام شو یا دفعه که مطلب کیف پینتینگ ما پوری دنیا مور یا دفعه که اوزاری قد برونز جون شو پوری دنیا آینگ همین تر دور از ما وشنه دور کمپیوتر حتی که در دور از ما کسته موبایل فون و کمپیوتر کسته وهابیا ملا استعمال تو یقین تو ما اینا یک چیز مثلا ما می گبر کنال ما میخوایم شما رو بگم مثلا اگر شما امیال گو بچر بگین که مطلب یک 10 سال پیش کسته 15 سال پیش او تر مردما بوده که اونا هم گفته یار ما فوتو گرفتو کسته حرامه تو یقین کو ما د گوشای خود خو قچیم خود خو استاد از ما بوده دیگه گفت نه فوتو گرفتو حرام است دیگه مطلب اهل حدیث بود گفتی کسته بله چیزا کسته بله فضل الرحمن کسته او بود از پشاور کسته نه دیگه او کسته گفتی فضل الرحمن شرک کنه چرکی کسته فوتوی خو میگره مطلب مولا است خود بابیش مفتی بوده خود کٹا مولا است لید ونه کٹا مولا کسته لیکن او کسته مشرکه وجهش است که فوتو میگره و فوتو آخر کسته شیر نه فضل الرحمن سیاستدان دی لیکن یقین کو خود چی کسته صرف یک فوتو کم گفتو لازمی و برای شناخت کارت کی گرفتد جور کرد گفت ما دیگه فوتو ندارم دیگه اونو تر آدم های امروز ویدیو جوره برای پروموت کدوی کاس برای مقصد کسته سیل فون استعمال نه کمپیوتر استعمال نه فون ویدیو جورنن فون چیزانن از تمام کٹا چیزا کسته کلانترین یوزی تویتر کسته اون متراد ما کسته امروز درو استفاده شونه تکنولوژی رو تو خنی یک کٹا پرادایم شفت ماده من ذهنیت از نچر که اونا فهمید که افادیت تکنولوژی کسته فهمید دونه چیزش کسته دیگه تو خو چیزا کسته ما یک ریزن مثالی از یک غور ریزن چیز خاطر زود دادم که منی حاضری از مو که مطلب اگر مو 130 ساله که مطلب متر تای پای ماده درو کست خود خور برو بدر نمیتنه وجهشی اینیه که مطلب مو هاردویر نداره زیادی مردم هم گار زمین از مو خشک گرد برد مو ازبگ تاجیگا بلوچ همسایه از مو مهربان زمین مو خشک آبادی مو کم مو غریبی او یقین کن هاردویر شست منی آزر منی ارقام است از آزر کو کدر ریز قوم بوده هاردویر است سافتویر مسئله داره حاضره او سافتویر کسته او پرادایم شفت ضرورت داره سوچ ازره کسته همزو خاطر تو
بعض اوقات کستمو که مگومیار شما کستا کلچری آذر که شما پیش بونن بعض مردم کستا چیزا پیش نینی یک دنه بینچ دیگه لب دریا هشتشتا تو اون طرف کستا لیک خوب سایی معلوم میشه خوب زبردست ویو کستا ذره ریفریشینگ دیگه لیکن ما واقعا یک لحظه ششتم میتونه دیگه تو داپس طرف تابی خمای بخشش باشه یک ریزه بریک کست ما گفته انگلیزا کست خود رو هلپ نمیتونم چرا که خوش دارم این پارک را که قد شما دوباره زی کست بگم خب دیگه واپس ما طرف ټاپک خو که بعض اوقات دوباره کلچر حاضر بعض ما زیادتی ټیم میگم یار کلچر که ریپرزنت نه شما اگر فر مثال بوسراغ میلین یا فر مثال دلده میلین یا فر مثال الوا میلین یا فر مثال شال و چیزا میلین دنبورا میلین یاری مس ریپرزنتیشن کلچر حاضر مقصد از من نیست که یار مطلب کلچر حاضر نیست یا ما مطلب آدمایی که قرار نه اونا غلط نه مقصد از ما است که شما کلچر بسیار سیمپلیفاید ورژن چمونه بیسیک ورژن چمونه شما اگر تا صدها سال رم نه کلچر حاضر اگر شما اینو ریپرزنت کنین دیگه دنیا برای دیگه دنیا فرق نمونه برای خود حاضر فرق نه خود حاضر نو نسل تو بچای تو منی زین چه گو کټه تبدیلی نمای تو که مطلب دیگه دنیا کست کلچر چطور پیش مونه آو شرشر نمای کناره میلگه از اون کست ماره بزنیم دمای میخوایم شما اگر آوازی آو میخوایم گوش کن خب باید کسی واپس طرف ټاپک خو دیگه چیزی کسته میخواستم بگم که دیگه ای که مطلب شما کلچر مو ایتر فول د بیسیک فارمیشنز فیزیکال برای پیش کنی برای دیگه نقصان نمیرسه برای خود حاضر نقصان میرسن چرا که خود حاضر کسته ضرورت یک پرادایم شیفت داره دیگه مثلا کلچر خور چطور کسته ریپرزنت تو مثلا کمپنی‌ها چطور کلچر خور کسته ریپرزنت نه دیگه مردم کسته کلچر خور چطور ریپرزنت اونا ذهنی چیزا کسته پیش نه کالا خوراک اینا بسیار گریزه ایسی کلچر است اصل کسته او سوچه او فکره که مطلب کسته شما پیش کردنین من این چیزا کسته بلکه ما یک مثال بدم خب چرا که ایتر گنگ گفتو کسته شاید مردم کسته کنفیوز کنه که بگه یار یک تو دو تقسیم کردی هی مثلا منی فیزیکل قد منی منتل تو ایتر تقسیم که مون نشره مطلب گنگ دیگه تو مطلب رو صحیح اکسپلین نمونی دیگه بلکه ما یک دن مثال بدم مطلب تا 16 صدیر کسته دیگه یک گفتو از منی خو هر ما مطلب از دیگه کس بارونم درو یا ایریر لیکن تا 16 صدیر یوروپ کسته و مردمای یوروپیان کسته اکثرش کسته ریزه فارمرا بوده که بسیار میزریبل بوده بسیار منیش گشنگی بسیار منی غربت کسته چیزان یعنی تا 16 صدر شما آلو ولا نداشتن شاید شما یقین شما ټماټر دیگه شاید ما شما رو گم شاید شما چیزی شما باید خنده شما باید شما زنجبال کسته طرف مطلب چیزه یعنی لیک آوش کی مطلب از این سریزی نه از این جاور میتونه لکنه کی طرف باید تو خیلی نیچرل نه دیگه شکلان شو جور کرد از اون چیز اضافه آوش کسته زین رو میشه خب ما بلیم زی کستمور واک کم بلی غونډې ما امادو تو مطلب لیک کم طرف تا خب طرف گپ خموری تا 16 صدیره بسیار بدال بدن بسیار غریب بسیار چیزا بدن دیگه حکمرانای یوروپیانز کسته زیاتر بادشاها بدن دیگه خاندانی امپایرز کسته بلی خاندانی داینستیز کسته حکمرانی میکرده من یوروپ اول نه دفعه ډچ و اسپانیایی ها مردمایی که ډچ است مردمان اسپانیایی یک پارادایم شیفت میره من یوروپ او پارادایم شیفت چیز است که اونا میگه مطلب عام آدم عام سیتیزن اینا کسته یک جای کیوشه کارپوریشن جوړه کارپوریشن مطلب ایتر که مطلب نه یک چند نفر که مطلب منیجمنت کمپانی کسته اونا راینا خوشمو از ملک برو بودن
قد دیگه قوما قد دیگه چیزا که بورن تجارت کن دیگه امپایرز دیگه مردم که کافی پیشرفته و سر یوروپیانز کرده دیگه شما بورن خزو تجارت کن باز مو کست برای زوکی اونا اونج بوره باز اختو کشتی سامان فوج برای چیزش کست خوراک دیگه مردم چیکار نکرد ریزه سرمایه خرست مردم جمع نمیده دز صورت از مو که امروز مو کراود فاندینگ که میگه اصلا تو یک ایده داره کانسپت داره تو پیش نی مردم یگو $1 یگو $100 یگو 1 میلیون و دا کس مطابق شیرز خو کست شیرز زور کست میخره بازار کس پروفیت کد مطابق هم زور کست مور این کانسپت خالی مطابق خزناو نیه دیگه چرا که مو گرد برد مو پورس کمپانیای स्टॉक मार्केट है कॉन्सेप्ट ना बरेज मालूम ना लेकिन उस ज़माने एक कट्टर रिवोल्यूशनरी आइडिया बदे एक कट्टर पैराडाइम शिफ्ट वाला कॉन्सेप्ट था खुलासा वक्त की ना माए दिगाई ना कि ब्रो बदरमशन तो मन कि यार दिगा गिरद भर दुनिया कैसे या गुल्लुक जाए ज़मीना है कि मतलब अनक्लेम्ड ऐसा कॉन्सेप्ट बाकी स्टोरीज दिगा शुमा खबर कि नाम आया ना जनूबी अमेरिका शुमाली अमेरिका रहा ऑस्ट्रेलिया रहा निगाह ना शुमा में न्यूजीलैंड रहा افریقا را و ایشیا را نگاه شما واقعی ستوری دیگه است تمام شکست کالونایزمنه و در بنیاد امزو پیسه بنیاد امزو ایدیاس کسته رنسانس کسته همه چیزا مایه دیگه ریولوشن در منی ساینس مایه ساینس هم کسته ترقی نه منی نظامی حکومت کسته مایه امی تمام مدرن چیزا کسته بنیادش که مطلب شروع شدن از یک پارادایم شیفت شده او پارادایم شیفت کسته که پرایویت امپایرز मतलब कॉन्सेप्ट मनी वहाँ बार रिपीट ना कॉन्सेप्ट दिखा कर सकता क्यों ना होगा मैंने साइंस की ना तरक्की कदम मैंने हुकूमत की तरक्की कदम यूरोप की माशरेश चीज़ तरक्की कदम यह कलान रीज़न ची वो पैराडाइम शिफ्ट है कि मैंने कॉन्सेप्ट आमादन वो पैराडाइम शिफ्ट कैसे कुछ आमाद इस कॉन्सेप्ट प्राइवेट एम्पायर्स कैसे यानी आम सिटीजन हम बरेज खुदों कैसे امپایرز کسته جور نه و صورت کارپوریشنز کسته جور و امروز شما میگن جنگ کارپوریشنز مثلا کسته ما نمیخوایم منی ازی کانسپت بایم یگو تاپیک دیگه شن که مثلا ایتم یوروپ و امریکا کسته دمونه چنه گریزه ویدیو د بریزی سپیشم جور کردم لیکن این ویدیو کافی دور دراز میشه از موضوع له تاپیک هم کسته واپس مای خو یک کانسپت کی 400 سال کونه است و یوروپ را کی یک بنچی یک ریزه مردمای غریبی در بدری چیزا بودن فارمرز بودن اونا امروز مالک دنیا جوشتن اونو پارادایم شیفت ضرورت داره برای آزرم کسته یقین کن بعض مردم یار مو سیاسی پارتی جور منی کسته قسمت از مور بدلی ونه موزی جور نه قسمت بدلی نه در نظر از ما تاوت امر کی آزرگوم کسته انمیتر پرایویت امپایرز کی تو جور نکنی کی مطلب تو عام سیتیزن فند مونه او کسته تو رای مونی یک جای کی موشن اونا کسته گو کارن تو کنه دزن زین از ما آدرر دو چیز کسته یک جای کی میکنه یک ایمان چی یک مفاد چی باز مفاد کسته باید کاونت شنه پیسه داشته باشه کس مطابق هر کس متمنیزو شرکت بکنه و او کانسپت کارپوریشنز است ایخ مطلب مور گرد لیک مور بس کافی دور میشه شرکت امروز کم یک روز است برای واقع از ما امروز کافی ما که تمجید طرف واپس مور مگلاز لبی لیک میشنه دیگه ما این طرف کم سایه میشه چه درختای کوه تا کوه نزدیک میشه ما میخوایم از منی کوه دور برو درشن کم منی طرف دشتی کسته کم طرف اوپن جگه کسته ما بورم خب واپس کسته طرفی چیزی خمای توخ کو مسئله آزرایی است در نظر از ما که منی آزره کسته علاقه پرستی بسیار زیاد خب مطلب هر کس د بنیاد علاقه یعنی مطلب شما دزی اندازه دین که زرتان بروری تازه جوړ شد سرمزو از آزرگو مریاباد بروری منیخ منه تو دو مختلف قوم نه یک قومه اردوش اردوش تازه آبادی شده امو از مریاباد کوچ کردن د بروری رفته تو منیخ کسته منی بروری بالنا بروری تینا بروری حسین آباد علی گا که می چدانه گا خالیق مریاباد بود امی تر بود موین آباد ناصر آباد دریا تینا عجیباد سید آباد این می یقین کو این تر مطلب آزره یک اونمو تر دیگه کسه چیزا کسه چیز بگی دیگه علاقه کی بسیار ریزه علاقه مطلب قریه پسندی که اگر ما بگم بسیار امپورتنت ہے محله پرستی منی آزره کسه بسیار زیاده بسیار شدید است واحد چیز کی مطلب نارکم میدان
वो मज़हब असता अंसरी मज़हब असता कि मतलब मुना लेकिन तमाम हाजरा कस्ता मने हमजूम कस्ते ग्रीना मना वो दूना चीज़ की मतलब हाजरा कोऑपरेशन मतलब मेतना मने चीज़ेश कना वो कस्ता मफाद असता कि मतलब व इंग्रेज़ी में यूरोस्तो हम मतलब ले इंडिविजुअलिज्म की ना आमादन को मफादात है कि ना मतलब एक जायकी ना बड़े चीज़ें शिकस्ता और वो मफाद कस्ता तो मेतने किस्म दी अफराद रम बदली करना ख़ानदान रम बदली करना किस्म दी कौमार रम कस्ता मनीश बदली करना बाकी मर्दवाक सोच ना यार तू खैरात करे तो बुनियादी खैरात किस्म दी आदर बदली करनी बदली ना मशा माँ मतलब कंक्लूजन इसमें नहीं है मतलब तू यगो कसरा यगोनी चावल दे मेतने यगो कार मेतने यगो रेज़ स्कॉलरशिप दे मेतने वो किस्म दी एक आदम एक दो आदम बदली मेतने किस्म दी कौम बदली ने मेतने बरेज़ी की तो किस्म दी कौम बदली करनी बायत कस्ता इंजी कंपनियां बायत कॉर्पोरेशंस बाय कि मनी एजू कस्ता कि फ़ायदे ना फ़ायदे मर्दूम बाशा नुकसान ना नुकसान मर्दूम बाशा कम कौमी वाला बुनियाद कस्ता दश्ता बाशा उना कस्ता मेतना आज़र कस्ता किस्मत शिरकस्ता बदली करना दा नज़र अज़मा अमू तरके मतलब उना किस्म दी यूरोपियन ज़रा बदली करत के मर्दुनार मालिक की दुनिया जोड़ कर मेतना मिज़रिश चीज़ा करना मतलब फ़िलहाल माना कि मतलब माँ सही अस्ता या ये सोच अज़मा कस्ता सही है फ़िलहाल इनमी सोच मतलब मादरों फ़िलहाल देंजी स्टेज कस्ता दज़ेन अज़मा कस्ता इन्हीं बेहतरीन सोल्यूशन वाल कि अगर आज़र में तनवने साइंस तरक्की करनी कॉर्पोरेशन सी बुनियाद चस्ते अगर तुम्हें खाई मने तालीम मने टेक्नोलॉजी अगर तुम्हें खाई गुर्बत ख़त्म करें अगर तुम्हें खाई हेल्थ इशूज़ हो तो सॉल्व करें अगर तुम्हें खाई फ़ौजी मसाइल हल करें दिफा को हल करें कॉर्पोरेशन अगर तुम्हें खाई दुश्मन खम तो दे इन भीतर अगर तुम्हें खाई तहफ़ुज़ में खाई कॉर्पोरेशन में था माँ तनाख न वेतन एक ख़ानदान तनाख न वेतन एक रेज़ कबीला तनाख न वेतन एक कॉर्पोरेशन में था वही रोज़ शुमो खबर की सिक्योरिटी कंपनियाँ यानी तो दिफा दे गए हम रोज़ रूस कट्टा मुल्क है तो बड़े दिफा हमजूम बड़े चीज़ें हमजूम फॉरवर्ड वो चीज़ की बड़े किसकी जंग होना एक दन प्राइवेट कंपनी है शायद शुमो शिंदा वारिश किस्ता अमेरिका किस्ता जंगाई ब्रोश ज़्यादातर महिला जंगाइश किस्ता प्राइवेट कंपनियाँ दिफाइश किस्ता चीज़ें नौ टेक्नोलॉजी की जोड़ में हत्ता कि स्पेस वाला प्रोजेक्ट किस्ता प्राइवेट कंपनियाँ किस्ता तरह मुशा दिगा वक्त की रूस अमेरिका और ये चीज़ा किस्ता मुल्का तरफ प्राइवेट कंपनियाँ तरफ कॉर्पोरेशन मोर के मसलेश हल करना ख्वाजरा एक रेज़ा कौम है एक चीज़ है ना कि मतलब पेशना 400 साल कार कदा हर कौम के अडाप्ट कदा कार कदा अगर चाइनीज़ अडाप्ट कदा कार कदा साउथ कोरियन अडाप्ट कदा कार कदा अगर इसराइली अडाप्ट कदा कार कदा अगर रूसी अडाप्ट कदा कार कदा वरेश अगर अमेरिकाई अडाप्ट कदा कार कदा अगर अरब अडाप्ट कदा कार कदा वरेश पशु बरे आजरम कार ना अगर वो बरे तमाम कार कदा बरे चाहे कि बिनिश्ता विलन बुदा बाल बुदा जुनूब बुदा कि साउथ बुदा हर रंग मज़हब दश्ता वक्त के बरे पूरे खस कार कदा बरे आजरम कार में माखदजी नतीजा रसीदा शुमो में तन कदज़मा इख्तिलाफ के मुख्तलिफ आइडिया दश्ता वाशिन बेहतर सोल्यूशन दश्ता वाशिन माँ ज़रूर गोश मना दज़मा बेर सन बुगे मतलब खामी ऐसी आइडिया चीज़ अस्ता स्ट्रेंथ ची कमज़ोरी आइश चीज़ अस्ता चितौर में तन बेहतर शने या बेहतर तर सोल्यूशन चितौर माँ बसर ज़्यादा खुशहाल मशम अगर शुमो बेतन ये गो आइडियाज़ खुद खुद कस्ता पेश करने कस्ता दज़मा बेर सन माँ कस्ता एक लाज़ा लब लेक कस्ता बोले कुर्सी मिशनो कस्ता कम जो रिलैक्स नो बस खाना मोर दिगा उम्मीद नो कि वीडियो कस्ता टाइम शुमो ज़ाया ना करना बल्कि शुमो गो चीज़ याद करते हो आशिन एक जहान तशक्कुर शाह